بیایم بهتون یه چیزی بگم. 33 سالت شده، برای همینه که روی این ویدیو کلیک کردی که ببینی چه خبره اینجا. و میخوام بهت بگم که جهان داره امتحانت میکنه، نه با درد، نه با خوشی، فقط با خلأ. یه خلأ عمیقی که اصلا نمیدونی از کجاست، یه خلایی که اصلا نمیتونی پرش بکنی. یه روز بیدار میشی، به خودت نگاه میکنی و میگی که من همه چی دارم تو زندگیم، تمام چیزایی که میخواستم، ولی چرا اینقدر خالیم؟ چرا هیچ چیزی مثل قبل اصلا خوشحالم نمیکنه، حالمو خوب نمیکنه؟ اون لحظه فکر نکن افسرده ای یا یه دفعه گم شدی یا من چمه. تو داری وارد مرحله بعدی میشی. 33 سالگی جاییه که ذهن میمیره و روح بیدار میشه. و همین نقطه است که بعضیا سقوط میکنن، بعضیا پرواز میکنن و بعضیا از خودشون فرار میکنن. گاهی اوقات بعضیا برای اولین بار اصلا خودشون رو پیدا میکنن. 33 یعنی زمان تصمیم. یا با ترس ادامه میدی یا با آگاهی متولد میشی. اگر توی این سن حس کردی که زندگی داره از دستت میره، میخوام بهت بگم این رو باید بدونی که داری به خودت نزدیکتر میشی و این تنها اتفاقیه که داره میافته. گاهی وسط زندگی یه عدد میاد سر راهت، نه مثل بقیه عددا، یه عدد که حس میکنی باهات کار داره، انگار از یک جایی داره صدات میکنه. 33 از همون هاست. عددیه که فقط سن نیست، یک دروازه است، یک نقطه‌ای هست که بعدش دیگه مثل قبل نمیشی، چه بخوای چه نخوای. قبل از 33 زندگی پر از دویدنه، همش میخوای بسازی، برسی، ثابت بکنی. انگار دنیای مسابقه است و تو باید همیشه در حال دویدن باشی. ولی یه روزی میرسی به یه جایی که خسته ای. نه از کار، نه از آدمای دور و برت. به احتمال خیلی زیاد بیشتر از همه از خودت خسته ای. از این که همه چی رو داری. اکثر چیزایی که قبلا میخواستی رو داری ولی هنوز یه چیزی کمه. و خیلی از آدم ها هستن که اون لحظه رو بحران میدونن ولی واقعا بحران نیست. این یک شروع یک مرحله جدیدی از آگاهیه. تا قبل از 33 سالگی تو داری بیرون رو میسازی، خونه، کار، ظاهر، آینده. اما از 33 سالگی به بعد جهان یک جور دیگه ای باهات رفتار میکنه. انگار داره بهت میگه که حالا که همه اینا رو ساختی، وقتشه بدونی کی داره اینا رو میسازه. پس به این ویدیو خیلی خوش اومدید. قراره با هم راجع به یک موضوع خیلی جالب صحبت بکنیم. 33 سالگی. چه اتفاق عجیبی توی 33 سالگی میفته؟ چرا اکثر آدم ها از نظر معنوی دگرگون میشن و یک سری چیزهای عجیب رو تجربه میکنن؟ این سن چی داره؟ این عدد چرا عدد خاصی به حساب میاد؟ 33 یعنی وقت فروپاشی نظم قدیمی. اون تصویر قشنگی که از خودت ساخته بودی توی تمام این سالها، به خصوص سالهای آخر 20 سالگیت، شروع میکنه به ترک خوردن و پشت اون ترک ها یه چیزی معمولاً بیدار میشه. یه چیزی که همیشه اونجا بوده ولی تو تا حالا درکش نکرده بودی. صداشو نشنیده بودی. شاید خیلیاتون این سن رو رد کردید و شاید خیلیاتون دارید به این سن میرسید و خیلیاتون هم در 33 سالگی هستید و این چیزهایی که من توی این ویدیو میگم رو تجربه کردید. چرا این سن مهمه؟ چون تا 33 سالگی بدن و ذهن هنوز توی فاز رشدن. سیستم عصبی، مغز، احساسات، حتی هورمون‌ها هنوز دارن شکل میگیرن. ولی بعد از اون یک نقطه تعادل پیش میاد، یه جور پختگی بی صدا. بدن دیگه کامل شده و حالا روح توئه که نوبتش رسیده که رشد بکنه. اما مشکل مهم کجاست؟ ماها به رشد روحی عادت نداریم. اصلا آموزش داده نمیشیم. ماها یاد میگیریم که چطوری پول در بیاریم، چطوری مدرکمون رو بگیریم، چطوری یک رابطه‌ای رو بسازیم. ولی هیچ کسی یادمون نمیده که چطوری با خودمون باید روبرو بشیم. برای همین هست که وقتی لحظه بیداری میرسه،
ذهن نمیفهمه بهش چی بگه. به خاطر همینه که بهش میگن بحران. شاید خیلیاتون شنیده باشید که میگن بحران فلان سالگی، بحران 50 سالگی، بحران 30 سالگی. میخوام اصلا بهتون بگم بحران رو باید روی 33 سالگی بذارن، چون که 33 از نظر معنوی خیلی مهمه، خیلی سن مهمیه. ولی اصلا بحران نیست. به غلط بهش میگم بحران. شما فقط بیدار میشی. ذهنت نمیتونه پروسس بکنه که چی میشه، بهش میگه بحران. 33 مثل یک آینه است. یک آینه بسیار تمیز که برای اولین بار خودت رو بدون نقش توش میبینی. نه مادری، نه دکتری، نه کارمندی، نه عاشقی، نه قربانی هستی، هیچی، فقط تویی. و راستش رو اگر بخواین این نگاه خیلی دردناکه. چرا؟ چون میفهمی چقدر چیزهایی رو ساختی برای فرار از خودت و چقدر از خودت دوری. ولی اون لحظه یک انتخاب داری، یا اینکه از آینه بیای فرار بکنی و برگردی به بازی تکراری زندگیت و تا آخرین رو ادامه بدی، یا هم که وایسی کمکی نگاه کنی با تمام ترس ها، با تمام لرزش ها، فقط نگاه کنی. اگر اونجا بتونی وایستی یه اتفاقی میفته. یه جور آرامشی میاد سراغت از جنس فهمیدن، نه فرار. یه حسی که میگه من هیچی رو نمیدونم. شایدم خوبه که من هیچی رو نمیدونم. تا قبل از این سن هی میخوای بفهمی، دلیل بدونی. هی بیشتر یاد بگیری، هی کنجکاوی، هی چراهای مختلف میاری. ولی اونجا یک اتفاقی میفته و اگر این بیداری سراغت بیاد و تو رو انتخاب بکنه، یک حس عجیبی بهت دست میده و میگی من اصلا هیچ نمیدونم و چقدر هم خوبه که من هیچی نمیدونم. خیلی ها فکر میکنن که 33 یعنی سن بحران، ولی در واقع اون لحظه‌ای که مدار انرژی تو کامل میشه. یعنی 2 بار کامل انرژی حیاتی در بدن دور زده و برگشته. به نقطه شروع رسیده و حالا اون مدار آماده است که از جسم بره به سمت آگاهی. اگر آماده باشی این صعود مثل یک پروازه. بدون زور، بدون برنامه ریزی. ولی اگر هنوز درگیر ترس و کنترل باشی، این حرکت میتونه تبدیل بشه به سقوط. و نه سقوط بیرونی، بلکه یک سقوط درونی که خیلی ها تجربهش میکنن. احساس سردرگمی، بی‌هدفی، افسردگی. ولی میخوام بگم این سقوط بدم نیست. تو داری از ذهن میفتی تا به حضور برسی. علمم اینو تایید میکنه. مغز انسان تا حدود 33 سالگی هنوز کامل نمیشه. بخش‌هایی از مغز که مربوط به تصمیم گیری، معنا و بینش هستن توی این سن به اوج فعالیتشون میرسن. برای همین هست که آدم یهو شروع میکنه به سوال پرسیدن. این زندگی واقعا همینه؟ من اصلا کیم؟ خوشبختی اصلا چیه؟ این سوال ها یعنی اینکه آگاهی داره در خونت رو میزنه و اگر در رو باز نکنی اون در با درد برات باز میشه. 33 یعنی عبور از مرحله زندگی برای دنیا و رسیدن به مرحله زندگی برای معنا. یعنی از اینجا به بعد مهم نیست چقدر پول داری، مهم نیست کی هستی، مهم اینه که درونت چقدر روشنه. و توی این سن جهان میپرسه میخوای همچنان چیزی رو دنبال بکنی که از بیرون از تو داره سرچشمه میگیره، یا جرأت این رو داری که توی تاریک درونت یک چراغ روشن بکنی. و بعضی انتخاب میکنن چشماشون رو ببندن، ولی اونایی که چراغ رو روشن میکنن دیگه به عقب بر نمیگردن. از این سن که میگذره یک تحول عظیمی درشون رخ میده. اطرافیانشون میگن چی شد؟ چرا اینجوری شد؟ چقدر یارو عوض شد؟ برای تو اون آدم عوض شده. چون که تاریخ انقضای اون کسی که تو میشناختی رسیده، تموم شده، گذشته. دیگه اون آدمی که تو میشناختی نیست. و یه چیزی بهتون تو پرانتز بگم، اگر دارید توی سنهای دیگه این ویدیو رو میبینید اصلا ناراحت نشید. بیداری اصلا زمان نمیخواد. اون لحظه‌ای که خودت رو
میبینی، تصمیم میگیری خودت رو ببینی و اصلا مهم نیست چند سالته، اون لحظه واقعی رسیدنه. 33 اصلا یک سال نیست. من به عنوان یک فرکانسی میشناسمش که توی زندگی همه ما اتفاق میفته که یک موجی از آگاهی رو بهمون میده که هر وقت بخوایم میتونیم سوارش بشیم. 33 یعنی یک آغاز دوباره، یعنی مرگ ذهن، یعنی تولد حضور، یعنی رسیدن به جایی که دیگه لازم نیست ثابت بکنی کی هستی، چی هستی، فقط میخوای حضور داشته باشی. یک بلوغ روحیه و اگر بیدار بشی از اینجا به بعد هیچ چیزی مثل قبل نیست. نه نگاهت، نه احساساتت، نه حتی نفس کشیدنت. پس یه چیزی به زبون ساده بهتون بگم، 33 یک شوخی کیهانیه. انگار که جهان میگه تا حالا زندگی رو بازی کردی، خیلی خوب. حالا بیا خود بازی رو ببین، بیا بازی واقعی رو ببین. چون که بدن و مغز انسان تا حدود 33 سالگی توی فاز ساختن و رشد کردن کار میکنه. سلول ها هنوز درگیر تثبیت خودشونن، هورمون ها بالا پایین میشن، مغز در حال ساختن مدارهای عصبی مربوط به قضاوت و تصمیم گیری و درک عمیقه. دانشمندان میگن در حدود 32 تا 33 سالگی لوب پیشانی مغز که مربوط به آگاهیه، مربوط به معنا و آینده نگریه، به بلوغ نهایی میرسه. یعنی از اینجا به بعد مغزتون میتونه زندگی رو نه فقط بفهمه بلکه درکش بکنه. ولی گاهی اوقات این درک با خودش درد میاره. چون که برای اولین باره که میفهمی خیلی از این چیزهایی که دنبالش بودی این سالها اصلا مال تو نبوده، اون شغل، اون رابطه، اون هدفه. خیلی وقتها فقط برای ساکت کردن یه ترس بوده، نرسیدن به یک خواسته واقعی. و اون لحظه است که مغز این رو برای اولین بار میفهمه. پس 33 یه جور نقطه صفره. جایی که میفهمی اون آدم 20 ساله قدیمی نیستی ولی هنوزم نمیدونی کی هستی و این وسط یک خلأه. و این خلأ شاید ترسناک ترین و شاید هم مقدس ترین بخش این سفره. چرا؟ چون که اینجا حق انتخاب داری. پس چه اتفاقی واسه یه مغز جدید و روح جدید میفته؟ توی این سن مغز وارد فاز پایداری انرژی میشه. یعنی بدنت دیگه دنبال رشد فیزیکی نیست، دنبال حفظ و مصرف درسته. برای همینه که اگر درونی بی‌نظم باشی، یعنی خواب، تغذیه، رابطه، افکار، خیلی زود احساس خستگی و بی‌هدفی میکنی. اما اگر تو این مرحله یاد بگیری چطوری انرژیت رو به سمت درونت هدایت بکنی، یعنی با خودت، با بدنت، با ذهنت صلح بکنی، اون موقع است که یه سری اتفاقات عجیب میفته. احساس میکنی که با کمترین تلاش زندگی داره خودش برات درست پیش میره. چون مدار درونیت با مدار بیرونیت بالاخره هم فرکانس شدن. پس اگر هنوز گیجی، کاملا طبیعیه. این گیجی بخشی از سفره. همه آدم هایی که توی مسیر رشد واقعیان یه جایی دچار این گیجی میشن. چرا؟ چون مغز داره مسیرهای قدیمی رو پاک میکنه و مسیرهای جدید رو میسازه. پس تو فقط باید اجازه بدی که این ریسته انجام بشه. نه با عجله، نه با ترس. بشین، ببین، حسش بکن و گاهی یک جمله، یک کتاب، یک اتفاق کوچیک میشه همون جرقه‌ای که مدار جدیدت رو روشن میکنه. چند تا راهکار میخوام بهتون بگم برای عبور از بحران 33، چیزی که اسمش رو میذارن. با خودتون بیشتر وقت بگذرونید، حتی بدون هدف. یعنی چی؟ یعنی 33 سالگی یک لحظه شناخت دوباره خودتونه. قدم بزنید، بنویسید، سکوت بکنید، نگاه بکنید، نه برای نتیجه، فقط برای اینکه مشاهده بکنید. بدنتون رو فراموش نکنید. توی این سن انرژی پایین میاد. یوگا بکنید، پیاده روی بکنید، تغذیه خوب داشته باشید، تنفس عمیق داشته باشید. همشون ابزارهایی هستن برای اتصال دوباره. از شلوغی های بیرون کم بکنید. اگه مغزتون پر از سر و صداست، آگاهی نمیتونه وارد بشه. گاهی باید همه چیز رو خاموش بکنید تا صدای اصلی رو بشنوید و با ترس هاتون روبرو بشید. ترس های قدیمی توی این سن بر میگردن تا تصفیه حساب بکنن. پس فرار نکنید، نگاهشون بکنید. هر ترسی که باهاش مواجه بشید یک در جدید باز میکنه. و مورد پنجم اینه که جهتتون رو عوض بکنید. یعنی چی؟ یعنی
تا امروز دنبال رسیدن بودید، از اینجا به بعد باید دنبال بودن باشید. فرقش چیه؟ رسیدن یعنی این که تو آینده قراره برسم، من توی آینده بهش میرسم، ولی بودن حاله و آگاهی فقط در زمان حال اتفاق میفته. پس 33 یک عدد نیست، یک دعوتنامه است. مثل اینه که یه ایمیل میگیرید از جهان هستی که میپرسه میخوای بیدار بشی یا دوست داری ادامه بدی به خوابی که درش بودی، و اگر قبولش بکنی زندگی از اینجا به بعد کاملا متفاوت میشه. نمیگم آسون تر میشه، ولی میگم واقعی تر میشه. دردها واقعی تر میشن، عشقها عمیق تر میشن و سکوت معنی بیشتری پیدا میکنه و اگر که ردش بکنی برمیگردی به همون مسیر تکراری، لذت‌های زودگذر و بی‌معنا و پوچی که قبلا تجربه کردی و اون خلأ هر بار خودش رو با شدت بیشتری بهت نشون میده. دوستی‌های بیخودی، روابط بی‌نتیجه، کارهایی که هیچ وقت به نتیجه نرسیده و تو فقط داری از روی عادت انجامش میدی. پس 33 همون لحظه‌ایه که جهان ازت میپرسه میخوای خودت باشی یا یک تصویری از خودت، و جواب این سوال مسیر کل زندگی آینده تو رو تعیین میکنه. پس اگر الان تو این سن هستید یا نزدیکش هستید، از فروپاشی نترسید، چون اون فروپاشیه فقط داره پوسته قدیمی شما رو میریزه که خود واقعیتون دیده بشه. 33 یعنی لحظه‌ای که زندگی ازت میخواد انتخاب بکنی که بیدار بشی یا توی همون مسیر تکراری باقی بمونی.